خواست ریاست جمهوری از نیروهای خارجی بر واگذاری پایگاه‌های نظامیشان به نیروهای امنیتی افغان پس از ترک افغانستان و خواست رئیس جمهور کرزی از آلمان بر کمک در روند گفتگوهای صلح با طالبان. با نام خداوند یکتا و با عرض سلام به برنامه خبری این ساعت ما خوش آمدید. امروز شنبه سوم اسد سال 1391 خورشیدی برابر است با 24 جولای سال 2012 میلادی. من فواد امان هستم. ریاست جمهوری میگوید که باید پایگاه های نظامی نیروهای خارجی پس از خروج آنها از افغانستان به نیروهای امنیتی افغانستان سپرده شوند. سخنگوی رئیس جمهور کرزی میگوید که حکومت افغانستان به شدت مخالف از بین بردن پایگاه های نظامی ناتو در افغانستان است و رئیس جمهور کرزی به وزارت های دفاع و داخلت دستور داده است تا جلو از بین بردن این پایگاه ها را بگیرد. سخنگوی رئیس جمهور کرزی تاکید میکند که پایگاه های نظامی نیروهای خارجی از کمک های جهان به افغانستان ساخته شدند و باید به افغانها تعلق گیرند. همزمان با نزدیک شدن زمان بیرون شدن نیروهای خارجی از افغانستان، گزارش‌ها درباره نابودی پایگاه‌های این نیروها پس از بیرون شدنشان از افغانستان به نشر رسیده است. هرچند تاکنون فرماندهی آیسف و ناتو در کابل در این باره چیزی نمی‌گویند، اما پخش این خبرها واکنش تند حکومت افغانستان را به همراه شده است. سخنگوی رئیس جمهور کرزی هشدار می‌دهد که هیچ کشور و یا نیروی خارجی حق ندارد تا در افغانستان پایگاه نظامی‌اش را از بین ببرد. وی تأکید می‌ورزد که حکومت افغانستان با ها از جامعه جهانی خواسته است تا پس از بیرون شدن نیروهای خارجی از افغانستان تجهیزات این نیروها در اختیار نیروهای افغان قرار گیرد و حکومت افغانستان اجازه نخواهد داد تا این نیروها پایگاه های نظامیشان را در افغانستان از بین ببرند. تجهیزاتی که از جانب نیروهای خارجی در برخی از ولایات افغانستان اعمال شده، این تجهیزات است که به پولی که به افغانستان کمک شده توسط پولها ساخته شده. هیچ کشور خارجی، هیچ خارجی حق از این نداره که یک ساختمان اعمار شده را تخریب بکنه. فراز ما سخت مخالف از این کار هستیم. رئیس جمهور کشور به وزارت دفاع و داخله وظیفه سپرده تا این موضوع بررسی کنه. با تلاش های زیاد نتوانستیم دیدگاه فرماندهی آیسف در کابل را در این باره به دست آوریم، اما دیروز برخی از اعضای مجلس نمایندگان گفتند که نیروهای خارجی با بیرون شدنشان از افغانستان پایگاه های نظامیشان را در کشور نیز نابود می کنند. متاسفانه در این اواخر یک قرارداد بزرگ گفته می شه که به امضا رسیده برای تخریب تاسیسات ناتو در افغانستان. ما میتونیم از او تاسیسات بر مکتب استفاده کنیم، میتونیم از او تاسیسات بر کلینیک استفاده کنیم، میتونیم از او تاسیسات بر سایر دارای واحدهای محلی استفاده ازش به عمل بیاید که من فکر میکنم ساختنش یک مقدار پول به مصرف رساند و تخریب از او، انهدام از او یک مبلغ دیگره. بسیج نبودن نیروهای امنیتی افغان پس از بیرون شدن نیروهای خارجی از کشور و نبود تجهیزات کافی در اختیار این نیروها از موضوعاتی هستند که نگرانی های وزارت دفاع و وزارت امور داخله را به همراه داشته است، آنچه بیشتر در میان آگاهان نظامی نیز مطرح شده است. اما به تازگی خبرهایی از تخریب پایگاه های این نیروها پس از بیرون شدنشان از افغانستان مطرح می گردد. در این میان حکومت افغانستان ادعا می کند که هزینه ساخت این پایگاه ها از کمک های جامعه جهانی به افغانستان پرداخته شده است و این پایگاه ها متعلق به افغانستان است. تا اکنون سندی در اختیار حکومت افغانستان قرار نگرفته است که نشان دهد 42 میلیون دلار در شفاخانه سردار محمد داوود خان اختلاس شده است. رئیس اداره عالی مبارزه با فساد اداری با تاکید بر این مطلب میگوید خارجی هایی که برای بررسی اختلاس 42 میلیون دلار در این شفاخانه گماشته شده بودند نتوانستند شواهد را در این باره در اختیار حکومت افغانستان قرار دهند. اما گروه بررسی کننده کنگره آمریکا یک بار دیگر از آغاز بررسی ها در مورد این پرونده سخن گفته است. پس از آن که مقام های امریکایی از دست برد و اختلاس پول شفاخانه سردار محمد داوود پرده برداشتند و در پیوند با آن رئیس این شفاخانه نیز از سمتش برکنار شد، اما اکنون رئیس اداره عالی مبارزه با فساد اداری میگوید بانک این پرونده در لوی سارنوالی قرار دارد، اما تا کنون هیچ شواهد در اختیار حکومت افغانستان در این باره قرار داده نشده است که اختلاس 42 میلیون دلار را در این شفاخانه به اثبات برساند. اسنادی بر ما خارجی‌ها داده نتانستند
که بگویند که این 42 میلیون دلار به چه قمینا دادن، به کی دادن. یک مشاورش داده به مشاور دیگه، بازو رفته بازو مشاور تحویل کرده به مشاور دیگه. ما که دیدیم در اون چیزهایی هست که این میره حقیقت زیر بیان نمیکنه، ولی بعضی غفلت های از طرف شفاخانه، آمرین شفاخانه شده، بعضی سامانالات خریداری شده که استفاده از اون نشده، به مرور زمان اینا کنه شده، کیفیت خود از دست داده، بعضی چیزهای زیاده و روی های دیگه شده. این دوستر ما تکمیل کردیم، روان کردیم به سارون والی، والی به ریاست محترم سارون والی قرار داره. در همین حال معاون لوی سارون والی در بخش نظامی این اداره میگوید که لوی سارون والی در بررسی هایش در این باره به پیشرفت هایی دست یافته است، اما اختلاس پول در این شفاخانه نیاز به بررسی های بیشتر دارد. اختلاس در هر دو بخش صورت گرفته است. بخشی که ادعا و مبالغ بالای بلدی را ادعا می کنند، او بخش تحت دوران و بررسی هست و سرشکار جریان داره و سلسله پیشرفت های پاکستان آمده. پیش از این مقام های امریکایی شواهدی را به دست آوردند که نشان می داد نواقض کاری شدید در این شفاخانه وجود داشتند، به شمول سوی تغذیه بیماران و سوی استفاده داروهای تقلبی به بیماران. اکنون به نظر می رسد که گروه بررسی کننده کنگره ایالات متحده امریکا از بهبود وضعیت این شفاخانه خوشبین است. از زمانی که رهبری بیمارستان تغییر کرده، قدم های جدی برای بهبود ایمنی، مراقبت از بیماران، مدیریت لوجستیکی برداشته شده است. مشاوران ما برای نظارت از وضعیت در بیمارستان ادامه می دهند و با نیروهای امنیتی افغان کار می کنند تا مطمئن شوند که پیشرفت های در این مورد در جریان است. با این همین مقام های امریکایی خواهان بازپرس قرار دادن رئیس پیشین این شفاخانه هستند. اتاق تجارت از حکومت می خواهد تا جلو صادرات پاکستان به کشورهای آسیایی میانه از طریق افغانستان را بگیرد. اتاق تجارت می گوید که مشکلات ترانزیتی با کشورهای همسایه سبب شده است تا بازرگانان کشور سالانه 500 تا 700 میلیون دلار به این کشورها باج دهند. از سوی هم مجلس سنا وزیران تجارت و خارجه را به دلیل عملی نشدن پیمان ترانزیتی میان افغانستان و پاکستان فرا می خواند. پاکستان در برابر صادرات افغانستان به بندر واگا در کراچی مشکل آفرینی می کند. معاون اتاق تجارت که با مجلس سنا فراخوانده شده بود تاکید می کند که پاکستان مساله در فصل میوه افغانستان در برابر موترهای ترانزیتی افغانستان مشکل آفرینی می کند تا میوه افغانستان در زمان معین آن به بازارهای نرسد. مسئولان اتاق تجارت از حکومت می خواهند تا در برابر کاروانهای صادراتی پاکستان از طریق افغانستان به کشورهای آسیای میانه می روند برخورد متقابل کند. تقریبا 50% مواد خوراک گاز همسایه میاره. ما اون جنس هم نمیخواییم که عمل بلمصر شود. با ترانزیت ما که عمل میشه، با ترانزیت وام باید بلمصر عمل شود. میوه ما که خراب میشه، کیله وام باید خراب شود. کیله به درد مردم نمیخورن، مالتا به درد مردم نمیخورن. بانگ باغداری اون ضربه ببینن. در همین حال برخی از اعضای مجلس سنا نیز خواهان عمل مانند در برابر کاروانهای صادراتی پاکستان می باشند. اعضای مجلس سنا همچنان از افزایش بهای مواد خوراکی در ماه رمضان به شدت انتقاد می کنند. اتاق تجارت یک روز در پارلمان نیامد که برای خدا در افغانستان هر کیلو گاز به 90 افغانی رسیده. الکوزیسا چه هر مشکلات هم تابعان کلی وای چه خپل است په منځ کې د تجارت په منځ کې د غچارو په چې بودی دی او یا د تو اورون را چې بودی دی یا د تو ته ماما زبونه شوی. با این حال اتاق تجارت میپذیرد که شماری از بازرگانان دست به احتکار مواد اولیه میزنند، اما تاکید دارد که بیشتر قراردادهای بزرگ به ویژه نفت و گاز با افراد زورمند به امضا رسیده است. سه کمپانی هستند که امی گاز داره دیگه کس تجارت گاز کده نمیده. تجارت نفت و تجارت گاز همی مشکل در دنیا هم دارن که یک تعداد اشخاص زورور در اختیار خود دارن. این تجارت بورا و روغن نیستن که هر کس برن از بازار خود بگیرن، این باید قرارداد شو با یک دولت. پیشنهاد ما به دولت ای هستن که اگر می خواهیم که این همی مشکل حل شوه، تمام قراردادهای مواد سوخت باید توسط دولت سوخت. با این حال مجلس سنا برای حل مشکل ترانزیتی با پاکستان و افزایش بهای مواد اولیه وزیران خارجه و تجارت را در هفته آینده به این مجلس فرا می خواند. رئیس جمهور کرزی از آلمان خواسته است تا در روند گفتگوهای صلح با طالبان دولت افغانستان را کمک کند. در همین حال برلین به رئیس جمهور کرزی اطمینان داده است که برای حمایت از برنامه‌های صلح حکومت افغانستان در هر زمان آماده است. از سوی هم شورای عالی صلح روابط آلمان با طالبان را نزدیک دانسته و بر مثبت بودن نقش آلمان در گفتگوهای صلح تاکید می‌ورزد.
هر چند تا کنون موفقیت برنامه‌های صلح حکومت افغانستان با پرسش‌های زیاد روبرو است و طالبان نیز به گونه واضح در پیوند به گفتگوهای صلح حکومت افغانستان چراغ صرف نیز نشان نداده است، اما به تازگی رئیس جمهور کرزی از آلمان خواسته است تا در این روند دولت افغانستان را کمک کند. روزنامه اشپیگل آلمان نوشته است که رئیس جمهور کرزی در حاشیه نشست توکیو در دیدارش با وزیر خارجه آلمان از او خواسته است تا نقش میانجی میان حکومت افغانستان و طالبان را بازی کند، درخواستی که با استقبال کشور آلمان قرار گرفته است. ما از آلمان می خواهیم تا نقش میانجی میان طالبان و حکومت ما را داشته باشد و طالبان را به میز گفتگوهای صلح بکشاند. در همین حال وزارت خارجه آلمان از حمایت برنامه صلح افغانستان سخن گفته است. آلمان برای حکومت افغانستان اطمینان می دهد که از برنامه های صلحشان در هر زمان حمایت می کند و راه حل سیاسی تنها راه بیرون رفت از بحران در افغانستان می باشد. همچنان شورای عالی صلح می گوید که به دلیل نزدیکی آلمان با طالبان نقش میانجیگری این کشور در پیوند به روند گفتگوهای صلح افغانستان با موفقیت همراه خواهد بود. من فکر می کنم در معادلات سیاسی، اقتصادی و تکنولوژیکی جهان آلمان جایگاه خوبی داره و من باور دارم طالبان هم مناسبات خوبی دارن با آلمان که آلمان نقشش میتونه مؤثر و مفید باشه. پیش از این نیز آلمان در سالهای 2010 و 2011 میلادی برنامه گفتگوهای صلح میان آمریکا و طالبان را آماده کرده بود. در این میان آلمان موفق شده بود تا هر دو طرف را به میز مذاکره بدون شرط آماده سازد. بر بنیاد گزارش‌ها در این برنامه هر دو طرف به توافقات ابتدایی نیز دست یافتند، اما در حالی که درخواست طالبان برای رهایی 5 زندانی این گروه از زندان گوانتانامو موافقت نشد، طالبان ادامه گفتگو با آمریکا را که در کشور قطر راه اندازی شده بود به حالت تعلیق درآوردند. ریاست عمومی امنیت ملی از جلوگیری 5 حمله دهشت‌افغانی در ولایت‌های کابل، کندز، تخار و هرات خبر می‌دهد. مقام‌ها در این ریاست می‌گویند که هراس‌افغانان با حمایت حلقات استخباراتی پاکستان قصد یک رشته حملات گروهی را در این ولایت‌ها داشتند، اما پیش از رسیدن به هدف و مقدار زیاد مواد انفجاری بازداشت شدند. ریاست عمومی امنیت ملی از بازداشت دو گروه 3 نفری در ولایت تخار، یک گروه 7 نفری در ولایت کندز، یک گروه 2 نفری در ولایت پروان با بیش از 50 کیلوگرم مواد انفجاری اسلحه و مهمات خبر می‌دهد. محمد شفیق طاهری یکی از سخنگویان این ریاست می‌گوید که این هراس افغانان آموزش‌های هراس افغانی را در مدارس پاکستان فرا گرفته‌اند. یک مورد حمله تروریستی گروهی را در ولایت کندز جلوگیری کردند. دو مورد حملات تروریستی گروهی و انتحاری را در ولایت تخار جلوگیری کردند. یک مورد حمله تروریستی و انفجاری را در ولایت هرات جلوگیری کردند. از سوی هم این ریاست از جلوگیری حمله گروهی به یکی از هتل‌های 5 ستاره شهر کابل خبر می‌دهد، اما جزئیات بیشتر در این مورد ارائه نمی‌کند. به گفته ریاست امنیت ملی، ده‌ها کشور و سازمان‌های استخباراتی کشورهای همسایه و منطقه از هراس افغانان حمایت می‌کنند. با این همه مداخلات به گستردگی منطقه در افغانستان، ده‌ها کشور شاید در عقب تشدید جنگ و تروریسم و افراطیت در افغانستان دست داشته باشند و ما یک سازمان هستیم در برابرش می جنگیم. امنیت ملی افغانستان هیچگاه بدون مسئولیت و بدون اسناد چیز نگفته و در قبال گفته ها و موضع گیری هایش اسناد و شواهد کافی دارد. این ریاست هرچند با توجه به امکانات موجود جلوگیری از حملات انتحاری را بسیار مشکل می داند، اما خونسازی حملات به جان معاونان اول و دوم رئیس جمهور صبغت الله مجددی، استاد سیاف و خونسازی چندین حمله به جان والی بلخ را از دست آوردهای مهم کارمندان امنیت ملی می داند. 10 نفر به اتهام درگیری‌های مسلحانه شام گذشته در ساحه کارتای نو شهر کابل بازداشت شدند. در این درگیری میان محافظان دو شرکت ساختمانی رخ داد و در آن 3 نفر زخمی شدند و چندین ساعت نظم ساحه کارتای نو بر هم خورد. در این میان مردم شهر کابل از گشت و گذار افراد مسلح با لباس‌های شخصی ابراز نگرانی می‌کنند.
در نتیجه درگیری که شام گذشته ظاهرا میان محافظان دو شرکت ساختمانی در سایه کارت نو مربوط حوزه 8 شهر کابل رخ داد، نظم این منطقه به هم خورد و مردم محل چندین ساعت از راس این درگیری از خانه هایشان بیرون نشدند. هرچند مسئولان پلیس کابل تعداد تلفات این رویداد را 3 زخمی عنوان میکند، اما شاهدان عینی میگویند که چندین نفر ملکی باشنده محل نیز در این درگیری ها زخم برداشتند. 3 نفر از مرمی خورد و یک دخترک کاغذ جمع کرد و یک نفر غیره بودن مرمی خورده بود. اینجا یک نفر بیچاره در این بایسکل روان بود، یک دفعه میتدیدیمش گندش که برقیل شده می زمین خورد. با وجودی که این جنایتکارا به محابا هر طرف فیر میکدن، کدام فرد ملکی که از او منطقه بوده باشه تاوال به ما کدام اطلاع ما واصلت نکده، بلکه 3 نفر از اینمی جنایتکارا بیرحم اینا زخمی شدن. در عین زمان پلیس کابل میگوید که همزمان به این درگیری شماری از افراد مسلح بالای یک کلینیک صحی در ساحه پلچرخی نیز شلیک کرده اند. هرچند در این رویداد به کسی آسیب نرسیده است، اما گفته می شود که این کار توسط برادرزاده یکی از زورمندان صورت گرفته است. با این حال پلیس از این شخص نام نمی برد. بالای یکی از کلینیک های شخصی فایر می کنند که بعد پلیس ما او را دنبال میکنن و اونا بعضشان فرار میکنه، بعضشان در کوچه ها فرار میکنه. ما فعلا هم عامر عوضی همو مربوطه را از پیشش تحقیق ما ادامه داره و هم کار ما جریان داره که افرادی که غیر مسئول بوده یکی بوده که بالای یک کلینیک فایر کرده. گشت و گذار افراد مسلح با لباس های شخصی مردم کابل را نگران کرده است. شهروندان کابل از وزارت امور داخله می خواهند تا جلوی گشت و گذار بی مورد این افراد را بگیرد. تعداد و دوست داره که معلوم نه شخصی خلق و کل او کلاشینکوفن و سراو ما به طور شدید و قاطع با اینا برخورد میکنیم و از سارنولی محترم هم شاید خواهش کردیم که یعنی شدیدترین مجازات به اینا پیشنهاد کنن. این نخستین باری نیست که درگیری میان افراد مسلح دو گروه سبب نگرانی و وحشت مردم در شهر کابل شده است، بلکه چند پیش در نتیجه درگیری میان دو فرمانده وابسته به یک رهبر جهادی در چهارراهی قنبر یک نفر کشته و چند تن زخمی شده اند. با وجود اینکه امواره مردم از عملات هراس افغانی در شهرهای افغانستان با وحشت دچارند، اما به تازگی دیده می شود که درگیری های مسلحانه میان افراد مسلح غیر مسئول اتا در پایتخت افغانستان رخ بدهد و هیچ گونه اراسی از پیگرد نیز وجود نداشته باشد. کابینه افغانستان پیشنویس قانون معادن و پترولیم را مورد انتقاد قرار داده و آن را به نفع شرکت های خارجی می داند. از سوی هم ریاست جمهوری با پخش خبرنامه می گوید که باید قانون معادن به گونه تهیه شود که منافع ملی در آن حفظ گردد. طه نوابی جزئیات می دهد. شمار از وزرای کابینه و مقام های ارشد در مورد پیشنویس قانون استخراج معادن به شدت انتقاد کرده و آن را به نفع سرمایه‌گذاران خارجی در معادن افغانستان دانستند. چنان که اشرف غنی احمدزی رئیس پروسه انتقال به نیویورک تایمز گفته است که در طرح قانون معادن باید توازن ایجاد شود تا از امتیازگیری در معادن افغانستان جلوگیری شود. یک توازن باید ایجاد شود تا ما مطمئن شویم که از ثروت ما امتیازگیری نمی شود. هرچند سخنگوی ریاست جمهوری از گفتگو در این زمینه خودداری کرده است، اما وزارت معادن با تایید این خبر میگوید که هر پیشنویس در نخست دارای کاستی ها می باشد که لازم به اصلاح آن است. مسوده ها و طرح ها می تانه جامع و کامل باشه و می تانه که طرح ها و مسوده ها بعض کمبودات و نواقصی که وجود داشته باشه این اصلاحات ضرورت می داشته باشه و یک امر عادی و یک امر معمولی است. رد این پیشنویس از سوی کابینه افغانستان توجه دیپلمات های غربی مقیم کابل را نیز به خود جلب کرده است. هرچند راین کراکر سفیر امریکا در افغانستان از فرستادن پیشنویس قانون معادن به کابینه اظهار بیخبری می کند، اما در مصاحبه به نیویورک تایمز گفته است که افغان ها نسبت به این مسئله نگران هستند. افغان ها نگرانند که از آنان امتیازگیری می شود و همچنان نگرانند که با سرنوشت کشورهای دیگر که در آنها استخراج معدن سبب ناامنی شده دچار نشوند. این در حال است که اکسون موبایل یکی از بزرگترین شرکت های امریکا برای به دست آوردن قرارداد حوزه نفتی افغان تاجک با 7 شرکت دیگر منطقه‌ای و جهانی در رقابت است تا قرارداد این معدن را از آن خود کند. با این حال سفیر امریکا چنین گفته است: باید مشوق کافی وجود داشته باشد تا شرکت ها را در اینجا آورد و همچنان اطمینان کافی باید برای آنان داده شود که برای گردش به اینجا آوردن نمی شوند. پیش از این اظهارات در اواخر ماه سرطان سال روان خورشیدی شورای وزیران با تاکید بر وارد کردن نکات اصلاحی تازه در طرح‌های مذکور فیصله کرد که قوانین معادن و پترولیم افغانستان تایید است و باید غرض طی مراحل بعدی دوباره به جلسه شورای وزیران محول گردد.
برنامه خبری این ساعت ما در همین جا به پایان رسید. و از توجه و همراهیتان تشکر. خداوند نگهدارتان.